سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. تو جلسه امروز میخوایم در مورد مفهوم ریتم در دنیای موسیقی صحبت کنیم. جلسه قبل یاد گرفتیم که نوت‌های موسیقی رو میتونیم با بلوک‌های لگو تشبیه کنیم. چرا؟ چون هر نوت موسیقی دو تا ویژگی مهم داشت. یکیش فرکانس صداش بود و دومیش ارزش زمانیش. پس تو این بلوک‌های لگو میتونیم رنگ این بلوک‌ها رو معادل فرکانس نوت‌های موسیقی بدونیم و ابعاد این بلوک‌های لگو رو شبیه ارزش زمانی اجرای هر نوت موسیقی در نظر بگیریم. تو این جلسه میخوایم یاد بگیریم که ما چطوری میتونیم این بلوک‌های لگو رو کنار هم بچینیم طوری که یک الگوی تکرار شونده بارها و بارها توی قطعات موسیقی تکرار بشه. اون الگویی که توی آهنگ‌ها بارها و بارها تکرار میشه رو میگیم میزان، که باعث به وجود آوردن ریتم در موسیقی هامون میشه. پس تو این جلسه اول با مفهوم ریتم آشنا میشیم، بعد یاد میگیریم که چطوری میتونیم قطعات موسیقیمون رو توی نرم افزار اسکرچ میزان بندی کنیم و بعد یک قطعه موسیقی زیبا رو با هم میزان بندی میکنیم. لطفا این جلسه رو ببینید. خب تو جلسه امروز میخوایم در مورد یکی از مهمترین مفاهیم دنیای موسیقی صحبت کنیم که بهش میگیم ریتم یا ضرباهنگ. توی جلسات دیگه این دوره آموزشی هم مفصل به ریتم خواهیم پرداخت، ولی تو این جلسه میخوایم مفهوم ریتم رو یاد بگیریم و متوجه بشیم که میزان بندی آهنگ‌های موسیقی یعنی چی. حالا ریتم‌های پیچیده‌تر و ترکیبی باید بمونه توی جلسات آینده که در موردش مفصل صحبت میکنیم. حالا خود ریتم تعریفش چی هست؟ یک الگوی تکرار شونده در موسیقی. الگو، ببینید یک الگو، اصلا ریتم یعنی تکرار و تناوب دیگه. پس وقتی که اون تکرار طبق یک الگویی باشه باعث به وجود آوردن ریتم میشه. و دو عنصر اصلی سازنده موسیقی، یکی ریتم هست و یکی ملودی. ما تو جلسات قبل با ملودی آشنا شدیم، فرکانس های صدا یا موسیقی رو شناختیم، همون بلوک های رنگی لگو که رنگ های مختلفی داشتن. وقتی طبق یک ارزش زمانی منظم، نه برابر، ارزش زمانی منظم کنار هم قرار می گرفتن، ملودی به وجود می اومد. حالا همون فرکانس های صدا با ارزش زمانی منظم وقتی یک الگوی تکرار شونده رو به وجود بیارن، ریتم به وجود میاد. اینقدر ریتم مهمه که من جلوتر از ملودی نوشتمش. یعنی ما حتی میتونیم بدون ملودی ریتم بسازیم، ریتم های موسیقی. مثلا ما میتونیم با کوبیدن خودکار روی میز یه ریتم ساده دو ضربی به وجود بیاریم. مثلا به صدای خودکار من رو میز دقت کنید. ببینید این کوبیدن خودکار شبیه یک ریتم دو ضربیه. حالا همین ریتم توی خیلی از چیزها و زندگی ما هم تکرار میشه دیگه. یعنی ما توی زندگیمون هم ریتم داریم، توی طبیعت انواع و اقسام ریتم ها رو داریم. مثلا سال خودش یک جور ریتم هست، اینکه ما 4 فصل سال داریم با یه الگویی داره تکرار میشه. یا مثلا شبانه روز یک الگو هست که تکرار میشه. پس اینا همه ریتم رو به وجود میارن. نکته بعدی این که ریتم غریزی ترین درک ما انسان ها از ساختار موسیقیه. مثلا ما بدون این که دانش موسیقی داشته باشیم میتونیم دقیقاً طبق ریتم با آهنگ ها دست بزنیم یا پا بکوبیم و این خیلی نکته مهمیه. خیلی دقت کنید به دست زدن ما با آهنگ ها. یعنی ما اصلا هیچ درکی نسبت به نوت های موسیقی یا اون ارزش زمانیشون اگه نداشته باشیم میتونیم خیلی راحت با آهنگ ها دست بزنیم، یعنی ریتمشون رو بگیریم و این خیلی نکته مهمی است.
حالا تو این نرم افزار لگو به این خط موسیقی دقت کنید. حالا مثلا فرض میکنیم که این یک خط موسیقی باشه که ما درستش کردیم، حالا غیر از اون مباحث زیبایی شناسی موسیقی و هنر و خلاقیت، فرض میکنیم که این یک خط موسیقی باشه و ما میبریمش پیش یک موسیقیدان یا یک آهنگساز که دستور زبان موسیقی لگویی رو بلده. بعد وقتی که نگاه میکنه میگه این از نظر ملودی درسته ولی از نظر ریتم غلطه. بعد شما میگید که چرا غلطه؟ من اومدم فرکانس های مختلف صدا رو با ارزش زمانی منظم اینجا کنار هم چیدم. اون آهنگساز به شما میگه شما الگوی تکرار شونده رو رعایت نکردی. ببینید اینجا این یک ضرب موسیقی بود دیگه، درسته؟ این یک ضرب موسیقی بود، یه لگوی دو ردیفه یا چهارتایی، یک ضرب موسیقی. بعد میگه که الان اینجا اگر من موسیقیت رو دو ضربی بدونم، اینجا این لگوه ببینید وسط این قرار داره. بعد اگر مثلا 4 ضربی در نظرش بگیریم، ببین 1 ضرب، 2 ضرب، 3 ضرب، 4 ضرب، بازم توی این الگو قرار نمیگیره. این بلوک لگو معلوم نیست که با این 4 ضربه یا با این 4 ضربه کناریش. پس اینجا با یک مفهومی آشنا میشیم به اسم میزان. میزان بندی قطعات موسیقی. میزان چیزی که ریتم رو به وجود میاره، شبیه یک ظرفی که بارها و بارها توی موسیقیمون تکرار میشه، اما محتویات اون ظرف رو ما میتونیم بارها و بارها تغییر بدیم. این بلوک های لگو مختلف رو داخل این ظرف بریزیم، ولی سایز این ظرف از نظر زمان، از نظر مدت زمانش نمیتونه تغییر کنه. این یک میزان موسیقیه. الان همین بلوک لگو رو در نظر بگیرید، معلوم نیست جزء این ظرفه یا این ظرف. حالا اگر ما مثلا به اون موسیقیدان بگیم که اینو برامون درست کنه، ببینید اینجوری میکنه، میاد اینا رو اینجوری شروع میکنه طبق میزان بندی، خب اینجوری درستشون میکنه. بعد میگه که مثلا الان ببینید اینجا من آوردم اینا رو میچینم اینجا و این رو هم میذارم اینجا. حالا میگه اون الگوی تکرار شونده رعایت شد. ببینید اینجا یه خط میکشیم، اینجا یه خط، تموم شد. 2 ضرب، 1 ضرب، 2 ضرب، دوباره اینجا 2 ضرب، دوباره 2 ضرب. میبینید تموم میشه. کامل این میزان ها دارن درست تکرار میشن. ببینید اینجا بازم 2 ضرب. اون خط موسیقیمون انگار حالا علاوه بر این که ملودیش درسته ولی خب هنری نیست، الگوی تکرار شونده یا ریتمش هم درست شد. حالا این میزان بندی و ریتم رو ما میتونیم توی نرم افزار مترونومی که جلسه قبل در موردش صحبت کردیم خیلی بهتر ببینیم. الان اینجا من وقتی که کلیک میکنم میتونم بگم که مثلا موسیقی من 1 ضربی باشه. البته موسیقی 1 ضربی نداریم و اینجا هم میتونیم تمپو یا سرعت پخش اینا رو تنظیم کنیم دیگه. اینا رو تو جلسه قبل صحبت کردیم. حالا موسیقی 1 ضربی نداریم، موسیقی رو میکنیم 2 ضربی. دقت کنید حالا این شد 3 ضربی، من میخوام بکنمش 2 ضربی. اینجا کلیک میکنم و میکنمش 2 ضربی. حالا وقتی روی این استارت میزنیم ببینید این یک ریتم 2 ضربیه که ضرب اولش محکمتر از ضرب دومشه و این باعث میشه که ما درک کنیم که انگار یک ریتم 2 ضربی داریم. دقت میکنید حالا مثلا من میتونم اینجا تمپوش رو هم بیشتر کنم. ببینید حالا استاپ رو میزنم، مثلا میخوایم یک موسیقی 3 ضربی بسازیم. الان ببینید شد موسیقی 3 ضربی. حتی میتونم اینجوری مثلا بگم که صداش تغییر کنه. مثلا چند حالت صدا داره دیگه اینجا، مثلا میتونیم این صدا رو تغییر بدیم. حالا صداش تغییر نکرد. ببینید ضرب اول محکم، 2 ضرب بعدی آروم. صداش هم مثلا میتونیم اینجوری بگیم ضرب اول و دوم محکم، ضرب سوم آروم. حالا هی ریتم های مختلف داره بدون هیچ ملودی به وجود میاد. مثلا میتونیم اینجوری استاپ میکنمش 4 ضربی. حالا موسیقیمون شد 4 ضربی. دقت کنید اینجا. حالا مثلا الان ضرب اول و دوم محکم یا قوی، ضرب سوم ضعیف، ضرب چهارم هم قوی. ببینید ما داریم کلی ریتم های مختلف به وجود میاریم بدون هیچ ملودی.
الان میگم ضرب اول قوی، 2 تا ضرب بعدی آروم، ضرب 4م هم قوی. پس میبینید انگار داره یک مترونوم، انگار داره یک ریتم به وجود میاره، یک ریتم مثلا 4 ضربی. پس این وسیله هم برای تنظیم تمپو قطعات موسیقی خوبه و هم برای اینکه ما تمرین ریتم داشته باشیم. حالا توی اجراهای موسیقی معمولا این ریتم و تمپو رو سازهای کوبه‌ای انجام میدن، یعنی اونا با کوبیدن روی سازهاشون سعی میکنن که ریتم قطعه رو به بقیه نوازنده ها هم بگن که مثلا 4 ضربیه، 2 ضربیه، یا بعد از نظر قوی بودن یا ضعیف بودن هم سازهای کوبه‌ای خیلی نقش مهمی دارن. نکته جالب دیگه که میتونم بگم اینه که میزان بندی آهنگ ها توی موسیقی شبیه مصرع بندی شعر هاست. این شاید باعث بشه که درک بهتری نسبت به میزان بندی آهنگ ها پیدا کنیم. شاید بدونید که حافظ یکی از موسیقیدان های عصر خودش بوده، یعنی کامل به مفاهیم موسیقی هم مسلط بوده. بعد اومده این شعر رو درست کرده، یک الگو در نظر گرفته، یه سری کلمه ها ریخته داخل این الگو. حالا ممکنه اینجا 10 تا کلمه باشه، تو این یکی الگو 13 تا کلمه، ولی مهم اینه که اینو رعایتش کرده. یعنی اینجا رو ببینید، مطرب عشق عجب ساز و نوایی دارد، این یه مصرع. نقش هر نغمه که زد راه به جایی دارد، این هم یه مصرع. انگار هر کدوم از این کلمه ها یه نوت موسیقی هن که توی الگوی قرار گرفتن. و اینجا ببینید چه ارتباط جالبی بین دنیای موسیقی و شعر وجود داره. ما همونجور که توی موسیقی ریتم داریم، انگار توی شعر هم ریتم وجود داره. خب پس مفهوم ریتم رو متوجه شدیم. توی موسیقی برای به وجود آوردن ریتم از یک چیزی استفاده میکنیم به اسم میزان. نشونه میزان چیه؟ 2 تا خط سیاهه. یعنی یه مجموعه نوت‌های موسیقی رو توی 2 تا خط سیاه که قرار بدن، این میشه یک میزان. شبیه همون الگویی بود که تو شعر داشتیم، اینجا هم 2 تا خط سیاه نشون دهنده یه میزان. الان تو این مثال لگو هامون ببینید این یک میزان 2 ضربیه. یعنی چی؟ یعنی هر الگوش 2 تا ضرب توش جا میشه. ضرب رو یادتونه دیگه، این یک ضرب بود. حالا تو این میزان 2 ضربی تو هر الگو 2 تا ضرب جا شده و همینجوری تکرار میشه و میره جلو. این الگو تکرار میشه و میره جلو تا این موسیقی رو بسازه. بعد میزان 3 ضربی، ببینید الان این 2 تا خط سیاه اینجا کشیدیم، تو هر میزان 3 تا ضرب قرار گرفته. 3 تا ضرب، اینم به همین شکله و همینجوری میره جلو. و میزان بعدی میزان 4 ضربیه، یعنی توی هر میزان یا توی هر الگو 4 تا ضرب قرار داده شده. درسته؟ این 3 تا میزان میزانهای معروف موسیقی هستن. حالا بعداً با میزانهای دیگه هم آشنا میشیم، ولی فعلا میزان 2 ضربی، 3 ضربی و 4 ضربی. برای اینکه خوب تصور کنید، میزان 2 ضربی رو ما خیلی استفاده میکنیم. کجا؟ توی ساعت. مثلا ما به ساعت میگیم تیک تاک تیک تاک
دیدید مثلا در صورتی که صدای ساعت یکیه ها، ولی ما میایم متفاوتش میکنیم. به ضرب اولش انگار میگیم تیک و به ضرب دومش میگیم تاک، در صورتی که صداشون دقیقا یکیه ولی تو گوش ما انگار میشه تیک تاک تیک. این یک میزان دو ضربیه. پس انگار ساعت داره یک موسیقی دو ضربی رو مینوازه، یعنی تیک تاک تیک تاک. این میزان دو ضربیه و همینجوری سه ضربی و چهار ضربی. پس مفهوم میزان رو باش آشنا شدیم و یاد گرفتیم که ما میتونیم با کمک میزان بندی درست موسیقیمون ریتم به وجود بیاریم. اینجا ممکنه یک سوالی برامون پیش بیاد. ببینید اینجا یک میزان دو ضربی داریم، اینجا یک میزان چهار ضربی. خب من میتونم اینجا یه خط مشکی بکشم، اینجا هم یه خط مشکی بکشم. این کاملا درسته، یعنی این تبدیل میشه به یک میزان دو ضربی. از نظر موسیقی کاملا درسته. ولی ما ممکنه نوت‌های چهار ضربی رو اینجا قرار بدیم. ما نوت چهار ضربی هم داریم دیگه، دو برابر اینه. یه نوتی داریم که چهار ضربیه. اگه اون نوت رو اینجا قرار بدیم دیگه نمیتونیم تقسیمش کنیم. یا حتی برای میزانهای سه ضربی هم ممکنه این اتفاق بیفته که ما بتونیم تقسیمش کنیم. ولی جلوتر تو جلسات آینده ما با یک نوت‌هایی مواجه میشیم که یک و نیم ضربی هن. اونجا دیگه نمیتونیم این تقسیم بندی رو انجام بدیم. پس به این نکته دقت داشته باشید. این میزان رو آهنگساز اون قطعه یا موسیقیدان اون قطعه معلوم میکنه. میگه این موسیقی دو ضربیه، این موسیقی سه ضربیه، این موسیقی چهار ضربیه. خب حالا که با مفهوم میزان آشنا شدیم، میتونیم بیایم سراغ نرم افزار لگو خودمون و اینجا شروع کنیم میزان درست کردن. ببینید الان من برای تفکیک دوتا میزان خب از دو رنگ مختلف استفاده کردم. انگار این یک الگوه، این هم یک الگو. الان این میزان با توجه به چیزهایی که یاد گرفتیم، خب این میزان چند ضربیه؟ آفرین، دو ضربیه. چرا؟ چون این ببینید هر کدوم از این میزان ها دو ضربن. این یکی میزان چند ضربیه؟ سه ضربیه. و نهایتا این یکی میزان چند ضربیه؟ چهار ضربیه. حالا ما میتونیم با این نوت های موسیقی خب اینا رو انگار پر کنیم دیگه. داریم موسیقی میسازیم. الان این یک نوت چهار ضربی، میذارمش اینجا. اینو نمیتونستم اینجا بذارم. میبینید اصلا اون منطق موسیقی، اون مفهوم موسیقی دیگه درست در نمیومد. این باید اینجا قرار میگرفت. یا مثلا نمیتونیم اینو اینجا قرار بدیم. باید این بیاد توی این الگو قرار بگیره. اینو میتونم اینجا بذارم. اینو میتونم اینجا بذارم. ولی مثلا اینو نمیتونیم دیگه اینجا بذاریمش. ببینید اینو دیگه اینجا نمیتونیم. اینجا میتونیم بذاریم ها. خب ولی اینجا دیگه نمیتونیم بذاریمش. یا مثلا این الگوی سه ضربی، میزان سه ضربی، اینو اینجا نمیتونیم بذاریم. باید حتما بذاریمش اینجا. بعد اینجا رو با مثلا دو تا اینا میتونیم پر کنیم. دو تا از اینا مثلا میتونم بیارم اینجا پرش کنم. برای دو ضربی هم به همین صورت. اینو نمیتونیم اینجا بذاریمش. اینو اینجا نمیشه گذاشتش، چون منطق موسیقیمون میرزه به هم. باید اینو جابجاش کنیم بیاد اینجا. بعد حالا اینو بذاریم اینجا و بعد اینو مثلا این بخشش رو با دو تا یک چهارم ضربی پر کنیم. یک چهارم ضربی
یا یه دونه نیم ضربی. میبینید اینجوری ما میتونیم میزانهای موسیقی 2 ضربی، 3 ضربی و 4 ضربیمون رو بسازیم. حالا یادتونه جلسه قبل 3 تا تمرین دادیم که قرار شد شما این 3 تا قطعه موسیقی رو توی اسکرچ بسازید. بیایم یه نگاهی به نوتاش بکنیم. و قطعه دوم هم که آهنگ خونه مادر بزرگه بود هیچ فرقی نمیکنه. هم میتونه 2 ضربی باشه، هم میتونه 4 ضربی. البته تا اینجای قطعه هم میتونه 2 ضربی باشه و هم 4 ضربی. و اما قطعه سوم که آهنگ تولدت مبارک بود، اگر این آهنگ رو توی اسکرچ ساخته باشید، موقع پخشش خوب گوش بدید. یک جاهایی انگار از ریتم میفته. یعنی اون جایی که میگه تولد، اون جایی که میگه تولد انگار از ریتم میفته. من به دلیل اینکه یه چیزایی رو درس نداده بودم مجبور شدم این قطعه رو از ریتم بنازم و این دقیقاً توی نوت نویسیش داره خودش نشون میده. ببینید اگه ما اینجا رو یه الگو در نظر بگیریم، خب میشه 3.5 ضربی. ما 3.5 ضربی نداریم. اینجا رو در نظر بگیریم، این میشه 1.5 ضرب، این میشه 2 ضرب. تا آخر بیایم همش میشه 7 ضربی. یعنی هیچ الگوی متداولی رو توی موسیقی نمیشه برای این پیدا کرد که مثلا 2 ضربیه، 3 ضربیه، 4 ضربیه، اصلا نیست. به خاطر این اتفاق افتاده که من مجبور شدم توی نوت نویسی این آهنگ یک کمی دستکاری کنم تا بعدها درس هامون تکمیل بشه. خب دیگه بریم سراغ اسکرچ. الان میخوایم این قطعه موسیقی که جلسه قبل ساختیم رو میزان بندی کنیم. ببینید من اینجا میام میزان بندی شده این قطعه رو اینجوری به صورت عکس وارد میکنم. برگردیم به محیط کد و این ساز پیانو. اینجا رو ببینید این قطعه رو من 2 ضربی تقسیم کردم. میشه 4 ضربی هم در نظرش گرفت، فرقی نمیکنه. تا اینجا قطعه فرقی نمیکنه، ولی من 2 ضربی در نظر گرفتم. حالا اگه بخوایم توی اسکرچ قطعات موسیقیمون رو میزان بندی کنیم، میایم توی این قسمت مای بلاکس، اینجا میک بلاک رو میزنیم. اینجا مینویسم میزان اول، میزان 1. اوکی که بزنیم اینو برامون اینجوری میسازه. ببینید اینو برامون میسازه. یه بلوک هم اینجا، بلوک دستوری هم اینجا بهمون میده. حالا کافیه ما این 4 تا رو، خب تا اینجا میشه چند تا نوت؟ 5 تا نوت. این 5 تا نوت که میرسه به این 2 ضربیه، ببینید اینو جدا میکنم، میندازم زیر این. اینم که دیگه نمیخوام. حالا شد میزان اولمون. دوباره میزان دوم. اوکی. اینو میذارم اینجا. ببینید باید این چند ضرب بقیه رو پیدا کنیم و بهش اضافه کنیم. 3 تا نوت بعدی. این 3 تا نوت بعدی میزان دوم بهش وصل میشه. بریم سراغ میزان سوم. میزان 3. اوکی. اینو میارمش اینجا. خب چند تا ازش جدا کنم؟ میزان سوم اینه دیگه. این میزان سوم. 1 2 3 4 5. 5 تا نوتش بعدی پس مربوط به اینه. ببینید اینو جدا میکنم. خب این شد میزان سوم. اینجا میزنمش. بعد دوباره میام میزان چهارم. این چه میزانیه؟ اینجا. اینو میزنمش به این. این میزان چهارمه. 3 تا نوته. پس این 3 تا مربوط به اینه. یکیشون نیم ضربیه، یکیشون نیم ضربیه، این یکی 1 ضربیه. کاملا درسته. حالا اینو میارم میذارمش اینجا و حالا روشون کلیک میکنم. میبینیم کاملا داره درست کار میکنه. حالا تمپوشو میتونیم تغییر بدیم. من این 4 میزان بقیهش رو هم درست کنم و ادامه بدیم.
خب الان من 8 میزان این قطعه رو اینجوری ساختم. ببینید با این میک بلاک میزان 8م 3 تا نوت، میزان 7م ببینید میزان 8م 3 تا نوته، یکیش یه ضربیه، دو تاش نیم ضربیه. یه چکی بکنیم، یکیش یه ضربیه، آخری یک ضربیه، دو تا نیم ضربی. اینا رو که میسازیم اینجا بلوک های دستوری رو بهمون میده. این بلوک ها رو اینجوری اومدم کنار هم چیدم. حالا اول قطعه میتونیم یک پرچم سبز بذاریم، یک تمپو رو تنظیم کنیم و سازمون رو مشخص کنیم. الان تمپومون رو میذاریم مثلا 80. ببینید این میزان بندی کردن یک قطعه توی اسکرچ خیلی ویژگی‌های خوبی داره. مثلا ببینید الان کد نویسیمون چقدر خلاصه تر شد. الان همین قطعه رو ما توی گیتار هم داریم دیگه. ببینید این گیتار ببینید چقدر طولانیه، ولی توی ساز پیانو ما اومدیم همون نوت ها رو انگار خلاصه کردیم، هر بخشش رو جدا کد نوشتیم، بعد اومدیم همش رو گذاشتیم کنار هم تا اون قطعه موسیقی تشکیل بشه. حالا ببینید برای مثلا ایرادیابی چقدر خوبه. اگر ما بخوایم یه جای موسیقیمون رو ایرادش رو پیدا کنیم، دقیقا متوجه میشیم که کدوم میزان ایراد داره و این خیلی میتونه کمک کنه. یک ویژگی دیگه هم اینه که هر میزانی رو که خواستیم میتونیم تکرار کنیم. مثلا ببینید الان من میگم میزان 1 3 بار تکرار بشه. ببینید چه اتفاقی میفته. 3 بار میزان اول رو تکرار میکنه، بعد میره میزان دوم. یعنی اصلا قطعه رو ریخت به هم، ولی بعضی جاها توی قطعات موسیقی ما تکرار داریم. میزان هامون رو میتونیم با این بلوک تکرار خیلی راحت چندین بار تکرار کنیم. دوباره الان من بیارم، مثلا میخوام میزان 4 و 5 با هم مثلا 2 بار تکرار بشن. اینجوری میتونیم از این تکرار هم استفاده کنیم. پس اینا رو من بیارم بذارم سر جاشون که قطعمون درست باشه. اینا رو خب این قطعمون الان درسته. بیایم سراغ مترونوم. این مترونوم رو هم که اینجا بذارم. خب الان ببینید مترونوم اینجا قطعمون 2 ضربیه، پس باید بهش بگیم که 2 ضرب. من روی این کلیک میکنم، اینجا میکنمش 2 ضربی. حالا تمپو رو باید عوض کنیم. تمپو الان این قطعه ما 80، اینجا 150، ما باید اینو بیاریمش تا 80. خب حالا این که پخش میشه من باید دقیقاً سر این ضرب موفق باشم که این استارت رو بزنم تا این دوتا با هم همخونی داشته باشن. امیدوارم موفق باشم. خب این یه کمی فکر کنم اختلاف داشت، بخاطر اینکه من دیرتر زدم. اشکال نداره. در صورت خودتون هم میتونید اینجوری تمرین کنید. اون قطعه‌ای که ساختید رو میزان بندی کنید و بعد بیایید با یه مترونوم که روی گوشیاتون نصب میکنید. من آیکون اینم نشون بدم. این مترونومی که من نصب کردم اینه. توی پلی استور هم پیداش کردم. حالا به عنوان تمرین این جلسه میخوام که آهنگ خونه مادر بزرگه که جلسه قبل خودتون تمرینش کردید رو این بار بیاید به صورت میزان بندی 4 ضربی دوباره توی اسکرچ بسازیدش. یعنی طبق چیزایی که توی این جلسه یاد گرفتیم در مورد میزان بندی قطعات موسیقی توی اسکرچ، بیاید همون قطعه رو دوباره به صورت میزان بندی شده 4 ضربی بسازیدش. مورد دیگه ای هم که میتونیم در موردش صحبت کنیم اینه که ما تو صداها و آواهایی که در طول زندگی و
در طبیعت و کارهای روزمره میشنویم، تو بعضی از این صداها میتونیم یک ریتم یا یک الگوی تکرار شونده رو پیدا کنیم. یک نمونهش رو تو این جلسه مثال زدم. ساعت، تیک تاک ساعت در واقع یک جور ریتم دو ضربیه که بارها و بارها تکرار میشه. نمونه دیگه هم که میتونم مثال بزنم قلب انسانه. قلب انسان هم تپشش انگار یک جور ریتم دو ضربیه. لطفاً به این کلیپی هم که در پایان این جلسه پخش میکنم خیلی خوب دقت کنید که در مورد قلب انسان هست. خیلی ممنون از توجهتون. خداحافظ.